که بدونه گره به گره پایین برامون میاد و فرش بالا میره، برای ما همچه حسیه. حس مادریه که به فرزندش داره، فرزندی که یعنی دلخواه مادره. فراتر از این حرف هست ولی نمیتونم به زبان بیارم. یک فرش خوب که وقتی میبینیم جلوش وای میسم، باور کنید اگه کسی نباشه ساعتها خیره میشم با فرشم حرف میزنم. خوابایی که ما داریم خواب چپ به راسته، راست به چپه، خواب معکوس داریم، خواب اصلی داریم، خواب قوس گره داریم. یک کوبیدنی که داشته باشید بعد میای اینجا چیکار میکنید؟ اون موقع سرکشی میکنید. سرکشی یک بار به این شکل سرکشی میکنید. کارهای ما صادراتیه. کارهای صادراتی نیروی زیادی میخواد. نمیتونیم تو یک شهر نیروی کافی برای بافت کار حرفه‌ای و کار صادراتی داشته باشیم. از هر شهری که بخوایم کارگاه تولیدی داشته باشیم آموزشمون فرق داره که حالت کارشناسی، حالت بافت حرفه‌ای و مدیر پروژه ها. درسته ذهنم باید بیاریم به بافت، ولی اصلی که تو طبیعت هر چیزی واقعا وجود داره عین خودش، شکل خود طبیعی باید به وجود بیاره. گره های مکمل ما میتونه گره یو باشه از پشت، میتونه حالت افزایشی باشه. الان حدود 4 روزه که یه مسافت 1000 کیلومتری رو طی کردیم، اومدیم اینجا و داریم یه سری آموزش‌هایی رو تو کارگاه به صورت فشرده دریافت می‌کنیم که انشالله آماده باشیم برای برپایی کارگاه تو شهرستان با همکاری خود ایشون. رنگ هامونه باید از رنگی استفاده کنیم که یه پرده روشن باشه یا تیره باشه. حالا به اون شکلی که صورتی که داریم بستگی داره، صورتی که چه شکلیه صورت. واقعا آموزشی رو که به ما میدن آموزشی هستش که جانن و دلن هست، یعنی هیچ چیزی رو برای بافنده کم نمیذارن، هیچ چیزی رو برای آموزش گیرنده کم نمیذارن. واقعا برای کسی که تازه کار شروع کرده بسیار عالیه، کار بسیار عالیه. در حقیقت کار صادراتیه. کسی که تازه یاد میگیره شروع به کار میکنه به این زیبایی کار در آورده. فرش بافی از اول تو خانواده ما بوده، از بچگی یاد گرفتم. فرش قسمتی از وجود خودمه. هر انسانی اگه بتونه خودش فراموش کنه منم میتونم فرش فراموش کنم. فرش یعنی یه جوریه که زندگی میکنم باهاش. کار ما که اینجا انجام میدیم به حالت رنگرزیه. رنگرزی هم سنتی داریم، هم رنگ‌های شیمیایی، هم گیاهی. این کار حدوداً 131 رنگه کلاً که تقریباً 8 رنگش توی صورت و دست استفاده میشه. سلام علیکم. وقت شما بخیر. حالتون خوبه؟ خوبین الحمدلله. خوبید. بفرمایید. آقا خانم این نقشه که
شما آورده بودید ما رنگاش زدیم که به این صورت شد. میتونید ملاحظه کنید، چک کنید رنگا رو. قهوه‌ای همون رو به این ترتیب در اومده. این رنگا رو هم که الان ملاحظه کنید قرمز تو این قسمت به کار رفته. قهوه‌ای همون این قسمت گلا اینجاست. بله. این آبی هم که دور این حاشیه‌ها همه به کار رفته. کنار نورها باشه. بله به کار رفته. خیلی عالی، دست شما درد نکنه. خانم حسینی که تشریف میارن پیش ما یا نقشه هاشونو خودشون میارن یا ما واسهشون طراحی میکنیم. بعد قسمت رنگ رزیمون نخایی که انتخاب میکنن ایشون از نوع بهترین نخ انتخاب میکنن، هم چه ابریشمشون چه مرینوسشون. ایشون هم خیلی حساسیت داره روی رنگا و روی نوع نخا و روی نقشه ها. خدا رو شکر تا حالا که ما هر زدیم واسهشون تا به امروز مشکلی پیش نیامده. این تعداد رنگش تقریبا 37 رنگ شده که فعلا اینا آماده شده. بازم انشالله بهتون میرسونیم. کارگاه ما کلا کارشناس تربیت میکنه، کارشناسیه. در حالی که آموزش کارشناسی نباشه انباشتگی بازار رو داریم، صادراتی در کار نخواهد بود. بافنده‌ای که میبافه بعد نمیتونه بفروشه خب بیکاری میاره، بی انگیزه میشن، دیگه بافتی در کار نخواهد بود. الان نزدیک 3 ماه خانم حسینی مسئولین کارگاه کرده منو. 6 ماه هم بافندگی انجام میدادم. اولین روزی که اومدم اینجا همین به خاطر اخلاقش، رفتارش اومدم این کارگاه. هر خانمی که یاد بگیره فرش ببافه، فکر میکنم یک انسانی رو از دریا غرق داشته میشده، من از دریا در آوردم نجاتش دادم. در حقیقت غریق نجات بودم. این حساب به من دست میده. به خاطر پشتکار خانم حسینی ما الان این همه راه طولانی رو داریم میریم و میاییم. فوق‌العاده اخلاق خوبی داره، واقعا زن خوبیه. ایشون توی هر کاری که تصمیم بگیرن اراده محکمی دارن و تا اون کار رو به سرانجام نرسونن از تصمیمشون صرف نظر نمیکنن و باید حتما توی این کار موفقیت خودشون رو نشون بدن و منم پشتیبانشون هستم، باهاشون همکاری دارم. علاقه به فرش نداره به گفته خودشون، ولی کاملا حمایت میکنه. قرص و محکم. دوست داشتم از بچگی توی کار بافندگی باشم و کارهای ایشون رو میدیدم. شروع کردیم به استارت اینجا و اینجا رو آغاز به کار کردیم. تا الان هم همه چیز خوب و عالی داره پیش میره. ایشون قصد اشتغال زایی داشتن و به ما مراجعه کردن که ما این قالیه رو آماده کردیم به صورت شراکت که بتونه برای تعدادی اشتغالی به وجود بیاره. سلام گلی خانم، خسته نباشید. خوبین؟ کارتون چطوره؟ خدا را شکر. ارادهشون برای من خیلی جالب بود. خیلی دوست داشتم که البته من که نمیتونم جای مثل ایشون قوی باشم، مثل ایشون مقتدر باشم و محکم باشم، ولی خب دوست دارم یک کم به جدیت خانم حسینی برسم توی این کار و از ایشون هم خیلی ممنونم، خیلی متشکرم که به هر حال راهنمایی‌های خیلی خوبی رو برای من داشتن. با امیدوارم به کمک خداوند و خانم حسینی بتونیم توی این راه موفق باشیم. نفراتی که آموزشی در مشغول به کارن، مستقیم و غیر مستقیم، بالای 7000 نفر فعلا مشغول به کار هستن. انشالله که بشه حداقل 4-5 سال دیگه 100,000 نفر رو داشته باشیم. تا حدودی موفق بودم، تا حدودی.